خیلی از افراد از داغ شدن و افزایش دمای پاها و کف پاها در هنگام شب رنج میبرند طوری که خواب راحت رو از اونها میگیره و باعث بیخوابی میشه هرچند این حالت به هنگام روز هم ممکن رخ بده شبها شدت بیشتری پیدا میکنه داغ شدن کف پاها مشکل شایعی هست و شدتش از خفیف تا شدید متغیر گاهی همراه با داغ شدن کف پاها علائم دیگری مثل سوزن سوزن شدن بیهسی قرمزی و تورم پاها وجود داره من دکتر حمید سجاد هستم متخصص داخلی توی این ویدیو میخوام درباره تمام علل این مشکل به ساده ترین روش صحبت کنم و شما میتونید با دونستن این علل و چک کردن تک تک عللی که صحبت میکنم تا حد زیادی به تشخیص خودتون نزدیک بشین این ویدیو میتونه برای گروه های پزشکی هم مفید باشه چون علارغم شایع بودن این مشکل توی کتب پزشکی چندان درباره تمام جوانب این مسئله صحبت نشده و اکثر پزشکا اطلاعات کافی درباره این مشکل شایع ندارن داغ شدن کف پا علل خیلی زیادی داره و من از ساده ترین علل شروع میکنم و به سخت ترین و نادر ترین علل میرسم و یه توضیح ساده هم برای اون علل نادر ارائه میکنم طبیعتا درک موارد ساده برای همه مفهوم هست ولی اجازه بدیم برای ارزیابی بیماری های نادری که اشاره می کنم پزشک در مورد شما اظهار نظر کنه و خودتون اقداماتی که ممکنه به صلاح شما نباشه رو انجام ندیم اولین دسته ایدری که میخوام صحبت کنم کمبود مواد مغذی است. سیستم اعصاب بدن برای عملکرد صحیح به مواد مغذی خاصی نیاز داره. اگر بدن نتونه مواد مغذی رو جذب کنه با خطر کمبود مواد مغذی و آسیب های عصبی و داغ کف پا مواجه میشه کمبودهای های فولات، ویتامین B6 و ویتامین B12 از جمله علل کمبود مواد مغذی بدن هست که باعث نوروپاتی میشه چون از این به بعد به کلمه نوروپاتی زیاد اشاره میکنم من یه توضیح ساده بدم و اینکه نوروپاتی یعنی وجود هر گونه التهاب در اعصاب محیطی حالا برگردیم به بحث کمبود مواد مغذی و سوء تغذیه و اینکه اگه سوء تغذیه وجود داشته باشه علل احتمالی اون چی هست بارداری، افزایش سن، بیماری های روان پزشکی که باعث اختلال اشتها میشه، سوء مصرف الکل، وضعیت اقتصادی نامناسب از جمله علل شایع کمبود مواد مغذی است. در مورد این مشکل و از وجود سوء تغذیه، پزشک با شرایطی که میگیره و آزمایش هایی که درخواست میکنه میتونه وضعیت مریض رو بررسی کنه و تشخیص بده بیمار دچار سوء تغذیه هست یا نه. مورد دوم نوروپاتی دیابتی است که اکثر پزشکا وقتی بیمار به این دلیل به اون مراجعه میکنه اولین و یا شاید آخرین تشخیصی که به ذهنشون میرسه همین نوروپاتی دیابتی است و برای مریضی چکاپ می و وقتی بیمار با تست آزمایشگاهی سالم برمیگرده دیگه نمیدونن چی بگن ولی به حال شکی نیست که یکی از شایع ترین دلایل داغ شدن کف پا نوروپاتی دیابتی است نوروپاتی دیابتی از عوارض ابتلا به دیابت نوع یک و دیابت نوع دو هست که باعث آسیب دیدگی اعصاب میشه فرد ممکنه همراه با احساس داغ شدن کف پا علائم دیگه هم مثل درد سوزن سوزن شدن و بیهسی در بازوها پاها و دستها رو هم داشته باشه تشخیص داشت نهایی نوروپاتی دیابتی با متخصص داخلی و مغز اعصاب هست از عوامل سبک زندگی پوشیدن کفش‌های نامناسب و ایستادن یا راه رفتن طولانی مدت به خصوص در دمای گرم میتونن منجر به داغ شدن و یا سوزش پا بشن. علت بعدی داغ شدن کف پاها در خانم‌های باردار هست. خانم ها ممکنه در دوران بارداری به دلیل تغییرات هورمونی که باعث افزایش دمای بدن میشن سوزش کف پا رو تجربه کنه مسائل دیگه مثل اضافه وزن در دوران بارداری و فشار بر روی پاها و افزایش مایات کل بدن هم ممکنه در بارداری در نوروپاتی پاها نقش داشته باشن علت شایع دیگه داغ شدن کف پاها یا استشدن شدن خانم ها هست یا استگی میتونه باعث ایجاد تغییرات هورمونی بشه که این تغییرات به نوبه خود منجر به افزایش دمای بدن و داغ شدن کف پا میشه اکثر خانم ها در سنین 45 تا 55 سالگی یا استگی رو تجربه میکنن علت دیگه عفونت های قارچی پا هست که باعث داغ شدن کف پا میشه تحقیقات نشون داده که 15 تا 25 درصد افراد جامعه ممکنه دچار عفونت قارچی پا باشه و اگه باشه میتونه منجر به داغ شدن کف پا بشه و طبیعتا با یک معاینه ساده پا قابل تشخیص است درمان سریع نوفونت خیلی مهمه چون میتونه به سایر نواحی بدن و حتی افراد دیگه انتشار پیدا کنه یکی از شایع علائم وجود قارش در پاها احساس سوزش سوزن سوزن شدن یا خارش بین انگشتان پا یا روی کف پا هست و فرد ممکنه همراه با سوزش کف پا علائم دیگه هم داشته باشه مثل تاول های خارشدار روی پاها خشکی پوست در کناره ها یا کف پا تغییر شکل ناخون های پا که از بستر ناخون دور شدن و ترک خوردن و لایه لایه شدن پوست بین انگشتان یا کف پا علت دیگه وجود بیماری مزمن کلیوی هست در صورت ابتلاع فرد به بیماری مزمن کلیوی کلیه ها دیگه قادر به از بین بردن سموم از طریق ادرار نیستند. تجمع سموم در بدن میتونه با گذشت زمان منجر به نوروپاتی و سوزش کف پا بشه تشخیص این مسئله هم با دیدن آزمایشات و گرفتن شرح حال توسط پزشک داخلی مشخص میشه علت دیگه کمکاری تیروئید هست داشتن سطح پایین هورمون تیروئید یا کمکاری تیروئید میتونه منجر به سوزن سوزن شدن بیهسی یا درد در پاها بازوها یا دستها بشه این احساسات به دلیل کاهش سطح پایین هرمونهای تیروئید در بدن و آسیب عصبی رخ میده اینکه بیمار هیچ سابقه از بیماری تیروئید نداشته باشه و برای اولین بار با این علامت کمکاری تیروئید بیاد خیلی بعیده و معمولا اگر تیروئید این مشکل رو ایجاد کرده بیمار سابقه طولانی از مشکل تیروئید داشته ولی بهها تست تیروئید لازم از اینجا به بعد میخوام به علل اشاره کنم که زیاد شایع نیستند ولی به هر پزشک معالج وظیفه داره به آنها فکر کنه بیماری ایدز میتونه یک علت داغ شدن کف پا باشه یکی از نشانه های بیماری ایدز به خصوص در اواخر بیماری نوروپاتی محیطی و سوزش پا ها هست و آسیب اعصاب تقریبا یک سوم از مبتلایان به اچ رو تحت تاثیر قرار میده در مورد این علت هم باید اشاره کنم که خیلی بعید بیمار هیچ سابقه از این بیماری رو نداشته باشه و ایز داشته باشه و اولین علامتش هم همین مشکل باشه و به احتمال زیاد اگر بیماری ایدز این مشکل رو ایجاد کرده بیمار سابقه طولانی مدتی رو از این بیماری داشته ولی به هر حال اگر شکی به بیمار وجود داره باید تست تشخیصی ایز انجام بشه که ضرورت درخواست تست هم با پزشک معالج یکی دیگر در داغ شدن کف پا مصرف بیش از حد الکل که باعث نوروپاتی الکلی میشه و میتونه منجر به آسیب عصبی در پا و سایر اعضای بدن بشه الکل در توانایی بدن در جذب و استفاده از بعضی مواد مغذی که برای عملکرد صحیح عصبی حیاتی هستند تداخل ایجاد میکنه یعنی به عبارت ساده تر باعث سوء تغذیه میشه که خب با یک شرح حال ساده قابل تشخیص است یه علت دیگه یه بیماری عصبی هست به اسم سندروم گیلنباره که پزشکا این بیماری رو خوب میشناسن ولی هر کسی نمیتونه خوب تشخیص بده علائم شامل درجه مختلف بیحسی، سوزن سوزن شدن و ضعف در پاها هست و میتونه تنه و بازوها رو هم درگیر کنه این بیماری اختلال نادر عصبیه که از هر صد هزار نفر یک نفر رو مبتلا میکنه تشخیصش هم همونطور که گفتم گاهی خیلی سخته و فقط زن بالینی پزشک معالج ایجاب میکنه که اقدامات بعدی انجام بشه یه بیماری عصبی دیگه هم هست به اسم پولینوروپاتی التحابی مزمن این اختلال عصبی با اختلال در عملکرد حسی و ضعف پیشرونده در پاها و بازوها هست که در طولانی مدت مشخص میشه و منجر به احساس سوزن سوزن شدن یا سوزش در پا و دست میشه بنابراین مشخصه مهمش طولانی بودنش هست و اینکه دستها هم دچار این مشکل شدن تشخیص این بیماری فقط با متخصص مغز و است علت دیگه یه بیماری هست به اسم اریتروملاژیا اریتروملاژیا یک بیماری نادره که به طور عمده پاها رو تحت تاثیر قرار میده و با درد شدید، قرمزی و احساس گرم شدن کف پا و دست مشخص میشه. علاوه اون میتونه به طور مداوم یا دوره رخ بده. از علل دیگه یه دسته دیگه بیماری ها هستن به اسم واسکولیت. واسکولیت ها که با التهاب رگ‌های خونی مشخص میشن میتونن باعث درد و سوزن سوزن شدن در پاها بشن چون واسکولیت ها جریان خون به سمت اندام های بدن رو کم میکنند و منجر به آسیب بافتی میشه تشخیص اولیه این مشکل یا شک اولیه با متخصص داخلیه و تشخیص نهایی با متخصص روماتولوژی هست واسکولیت ها انواع مختلف دارن که جای صحبتشون اینجا نیست علت دیگه بیماری سارکوئیدوز هست که میشه گفت بیماری نادری نیست در این بیماری گروه های کوچک از سل های التهابی به نام گرولوم روی قسمت های مختلف بدن رشد می کنند و ممکنه پوست یا سیستم عصبی رو تا تحت تاثیر قرار بدن و باعث سوزش و داغ شدن کف پا بشن تشخیص این بیماری نیاز به زن بالینی قوی داره و باید جزو تشخیص افتراقی های پزشک متخصص داخلی حتما باش علت دیگه یه بیماری هست به اسم سندروم تونل تارسال سندروم تونل تارسال به شرایطی میشه که عصبی که از مچ پا به پا میره به دلیل تورم یا آسیب دیدگی فشرده میشه سندروم تونتارسال میتونه منجر به درد و سوزش در پاها بشه متخصصین مغز اصاب و طب فیزیکی و ارتوپدی تخصص لازم رو در درمان این مشکل دارن قرار گرفتن در معرض فرزات سنگین علت دیگه برای داغ شدن کف پا هست. در منابع ذکر شده مسمومیت با آرسنیک، سرب یا جیوه میتونن در عملکرد سیستم عصبی بدن تداخل ایجاد کنند و باعث احساس سوزش در پاها و دستها بشن. این دست بشن. تشخیص این دسته علل در بخوردهای اولی خیلی سخته برای اینکه علائم اختصاصی ندارن و هر آزمایشگاهی هم امکانات تشخیص موارد خاط و مزمنشون رو نداره. و این دسته علل رو باید گذاشت ته نیست. و وقتی که علل دیگه با اطمینان رد شد خب این که صبح از کجا میاد که همه میدونیم اونقدر هوای شهرهای ما آروده است و همه ما اونقدر حجم زیادی از صبح رو استنشاق میکنیم که به نظر من باید بیاد در رس ادل احتمالی و مسئولان بهداشت و درمان کشورمون به نظر من باید امکانات ارزان های آزمایشگاهی صبح رو در تمام کشور فراهم کنند در مورد آلوده شدن با آرسنیک هم حتما اخباری مبنی بر احتمال آلوده بودن بعضی از محصولات غذایی و آب بعضی از مناطق با آرسنیک به گوشتون خورده بنابراین این مورد هم غیر محتمل و بعید نیست گزارش های از آلوده شدن بعضی از مواد غذایی به جیوه هم گاهی به گوش میرسه علت دیگه شیمی درمانی هست که با یک حال ساده قابل بررسی هست شیمی درمانی که بیشتر به درمان انواع سرطان کاربرد داره میتونه منجر به آسیب عصبی و بروز علائمی مثل سوزش و سوزن سوزن شدن کف پاها و دستها بشه یک علت دیگه یک بیماری هست به اسم شارکو ماریتوس یا CMT این بیماری یک نوروپاتی ارسی هست که میتونه منجر به داغ شدن و یا سوزن سوزن شدن پاها بشه این بیماری باعث اختلالات عصبی دیه هم در بدن میشه تشخیص علت اصلی داغ شدن کف پا و درمان زود هنگام در پیشاگهی اون موثره و برای پیشگیری از بروز عوارض جانبی و پیشاگهی خوب سعی کنید هر چه زودتر به پزشک مراجعه کنید اما برای درمان داغ شدن کف پا چه کاری باید انجام داد درمان طبیعتا بستگی به علت داره یعنی پزشک درمانگر باید به تمام علل احتمالی فکر کنه و محتملترین علت رو به بیمار پیشنهاد بده به وقتی علت مشخص شد باید درباره انواع روش های درمانی اون علت فکر کرد و بهترین روش درمان رو به بیمار پیشنهاد داد در صورتی که فکر میکنید علت داغی و سوزش کف پای شما ناشی از پوشیدن کفش های نامناسب عرق بیش از حد و یا عفونت قارچی پا هست میتونید برای بهبود علائم خودتون راهکارهایی که اشاره میکنم رو در نظر بگیرید هیچ وقت جوراب و کفش مرتوب نپوشید جوراب های خودتون رو به طور مرتب عوض کنید از پودر کف پا برای جذب رطوبت اضافی پا استفاده کنید در صورت امکان از ایستادن یا راه رفتن طولانی مدت خودداری کنید در هوای گرم صندل هایی رو بپوشید که به جریان هوا در کف پا کمک کنند برای کمک به بهبود جریان خون و گردش خون پای خودتون رو ماساژ بدین سعی کنید جراب های نخی بپوشین و از عرق کردن پای خودتون جلوگیری کنید پوشیدن کفش های مختلف و مناسب در طول روزهای هفته میتونه یکی از موثرترین راه ها برای کمک به درمان داغ شدن کف پاها باشه اگه هنوز علت مشخص نشده یه درمان موقتی که میشه انجام داد اینه که بعد از راه رفتن طولانی مدت و قبل از خواب سعی کنید با قرار دادن پاهای خودتون در یک حوضچه آب سرد پاهای خودتون رو خنک کنید. چند دقیقه پاتون رو در آب سرد یا حمام یخ خیس کنید. با این حال این روش برای افرادی که بیماری اریترومالاسییا دارند توصیه نمیشه چون ممکنه به پوست اونها آسیب برسونه. از کرم های موضعی مثل لیدوکائین و کپسیاسین هم میشه استفاده کرد لیدوکائین در تسکین درد ناشی از الیترومیلاجی ها خیلی موثره گفته میشه مکمل های حاوی زردچوبه مفید هستن کرکومین موجود در زردچوبه باعث تسکین دردهای عصبی میشه کرکومین دارای اثرات محافظتی ضد التهابی، آنتی اکسیدانی و ضد میکروبی هست برای درد شهید عصبی تحریک عصبی ممکنه موثر باشه مثل نور درمانی، لیزر درمانی، درمان مغناطیسی و تحریک عصب الکتریکی که این درمان ها رو بعضی از متخصصین طب فیزیکی انجام میدن. افرادی که خیلی وقت دچار مشکل داغ شدن کف پا هستند یا علائم اونها شدید هست، باید حتما به پزشک مراجعه کن. درمان فوری و به موقع داغ شدن کف پا در پیشگیری از آسیب‌های جدی عصبی و پیشرفت نوروپاتی موثر هست. همینطور این بیماران باید در صورت بروز این شرایط با پزشک مشورت کنند حالا این شرایط چی هست شدیدتر شدن احساس داغ شدن کف پا داغ شدن کف پا که بیش از دو یا سه روز طول بکشه احساس داغی یا سوزش کف پا که به طور ناگهانی به وجود اومده داغ شدن کف پا همراه با هر گونه علائم ناشی از قرار گرفتن در معرض سموم و همراه بودن داغ شدن کف پا با بیهستی در کف و یا انگشتان پا